شورا از بازگشت جمشید ناامید است. میخواهد تا ضحاک بر تخت بماند. این یعنی پایان حکومت جمشید؟ جمشید را پایانی نیست سرورم. اما آن کس که باید بیش از همه آماده باشد هنوز آماده نیست. در چشمان آفریدون لکه‌ای از غرور و پریشانی میبینم. تشنه انتقام خون پدر و مادر است. رسولوف اینجاست، تهیه کننده جوان، بسیار خوشفکر، فعال و خوشتیپ. احسان امسال تهیه یک فیلم انیمیشن بلند رو در جشنواره داره به نام آخرین داستان که یکی از هیجان انگیزترین فیلم هایی هست که امسال در جشنواره هست. حالا علتش هم بهتون میگم. احسان جان خوش اومد. مرسی جناب یاری، خیلی ممنونم ازتون و خوشحالم که با شما و مجله فیلم صحبت کنم. زنده باشین. شما تو عرصه های مختلف فعالی، گالری، نمایشگاه، نقاشی، تهیه کننده یه فیلم، اینا چجوری چه نسبتی با هم دارن؟ یاری واقعیتش اینه که توی روی کردی که نسبت به حوزه هنر دارم من همیشه اون کاربرد فرهنگیش اولویت داره. برای همین وقتی با گالری داری شروع کردم احساس کردم که شاید اون دامنه اجتماعی و فرهنگی تاثیرگذاریش شاید به اندازه خب بدیهی که هنرهایی که به سرگرمی نزدیک‌ترن مثل سینما و موسیقی نخواهد بود و این قلقلک و علاقه برای من بود که خب به موسیقی وارد شدم و بعد یه ذره خب وارد تئاتر و سینما هم شدم، چون فکر می‌کردم که اونجا میشه احتمالاً با مخاطب بیشتر و در واقع دامنه تاثیر بزرگتری روبرو بود. بله. ببینید شما یه تهیه کننده خیلی جوانی هستین ولی در همین کار انیمیشن به سمت یک فیلمی به سمت یک قصه‌ای رفتین از شاهنامه. این برای من خیلی جالب بود. میخوام بگم که چه اتفاقی افتاد که شما توی مسیر تولید این فیلم افتادید؟ اولیش اینه که من خودم عاشق انیمیشنم و همیشه شاید اگه واقعیتش رو بگم من در کودکی این روزی که یادم میاد اگر که بین یه شبکه تلویزیونی یه فیلم انیمیشن یا یه سریال انیمیشن بود و یه فیلم رئال، بیشتر اوقات انیمیشن رو ترجیح میدادم. دو اینکه واقعیتش همیشه دلم میخواست این کارو بکنم. با ویدیو و موزیک شروع کردم این کارو و تجربه رو که اتفاقا از همین طریقم با استودیو هورخش و اشکان رهگذر کارگردان فیلم آشنا شدم و تجربه در واقع این همکاری منجر به این شد که اونها در واقع 4 سالی بود که داشتن روی این فیلم به شکل خیلی مستقل و استودیویی کار میکردن. من اضافه شدم که بتونیم در واقع با همدیگه این پروژه رو ببندیم. یه در واقع بحث و کلنجایی رفتیم سر فیلمنامه. من خیلی دوست داشتم که داستان راجع به شاهنامه باشه، به خاطر اینکه فکر می‌کردم که برای جوانای ما، نوجوانای ما و در واقع بچه‌های ما این خیلی مهمه که ما فریدون رو بتونیم به عنوان یه در واقع فیگور و پرسوناژ ملی بشناسونیم. برای همین یه تغییرات کوچیکی هم روی در واقع فیلمنامه دادیم که دوباره با آقای چرمشیر هم بازنویسی شد، از اینکه در واقع شخصیت فریدون به عنوان یک قهرمان خیلی تو فیلمنامه در واقع بولدتر بشه. این در واقع اتفاق افتاد و این در واقع وجه قهرمانی و حماسه سرایی شاهنامه به نظر من الان اگر شاید نوجوانایی که بتونن این فیلمو ببینن، شاید حالا همه شعارشو میدیم که حالا ارجاع به در واقع نمیدونم فرهنگ بومی و فرهنگ ایرانی، ولی من فکر میکنم که تو این فیلم این اتفاق میتونه بیفته علیرغم این خب ویدیو گیم ها و سریالای پر از در واقع خشونت و اکشنی که ما میبینیم. فکر میکنم این فیلم هم میتونه یه جایی برای خودش بین جوونا باز بکنه. خب طی حالا سالهای بعد از انقلاب و حتی قبل از انقلاب ما متاسفانه در زمینه انیمیشن کار زیادی انجام ندادیم جز چند فیلمی کمتر از انگشتان دست شاید. یک ویژگی که الان کار تازه شما داره فیلم آخرین داستان، حضور چهره‌های یعنی چهره‌های خیلی محبوب تماشاگران به عنوان صدا پیشه این فیلم که آدمو یاد فیلم لاین کینگ میندازه، یاد فیلم هایی که فیلمسازای امریکایی
درست کردند و چهره‌های بسیار بسیار تاپ بازیگری رفتند جلوی میکروفون و حرف زدن. اینا رو شما چجوری مشتاق کردید؟ مثل لیلا حاتمی، حامد بهداد، اشکان خطیبی، باران و غیره که بیان و حرف بزنن. ببین واقعیتش اینه که بیشتر کردیت اینو خیلی به طور جدی باید به تینا پاکروان بدم که واقعا حضورش تو پروژه خیلی کمک کرد که این اتفاق هم با سرعت زیاد و هم با کیفیت خوب و هم در واقع با مهربانی زیاد از سوی در واقع دوستان روبرو بشه که خب وقتی اون در واقع گروه مستقل استودیو هورخش رو دیدن همه جوری پای فیلم اومدن که واقعا از لحاظ اقتصادی خب به هیچ شکل دیگه جز با این همراهی مهربانانه ممکن نبود. و از سمت دیگه هم خب البته موقعی که در واقع فیلم در حال انجام بود خب بچه‌ها مثل همون سنتی که توی حالا هالیوود هم هست کم و بیش شخصیت‌هایی رو معیار قرار داده بودند که حتی اگه شما نگاه بکنید فیلمو می‌بینید که یک شباهت‌های عامدانه و از اون سمت هم یک تفاوت‌های عامدانی با اون کاراکتری که در واقع صدا پیشه هست همین الان هم مشاهده میشه. ما در واقع یک چیزهایی رو فرض کرده بودیم که بیشترشون هم نزدیک شد به اون اتفاقی که می‌خواستیم و به هر حال حضور تینام کمک کرد به این در واقع پاسخ‌های مثبت برسیم. اتفاقیه که من خیلی اصرار داشتم بهش به خاطر اینکه فکر می‌کردم که نهایتاً ما توی چرخه اکران احتیاج به یک اهرمی برای مذاکره داریم. از سمت دیگه خب فکر می‌کردم صمیمیتیه که به مخاطب عام کمک می‌کنه این صداهای آشنا که بیشتر فیلمو دوست داشته باشن و خیلی به هر حال دوستانه خدا رو شکر همه چیز جلو رفت و اتفاق افتاد و اعتماد کردند و اومدند و بله. صداش چقدر زمان برد صدا گذاری؟ یعنی همین دوبله دوبله. ببین یه چیزی حدود فکر میکنم مثلا 2 ماهی طول کشید تا انتخاب آدم ها و قطعی شدن و این جلساتی که در واقع اشکان و تینا به نتیجه نهایی برسن که کی درسته و چه جوری. فکر میکنم در واقع یه 2 تا دوره حدوداً 2-3 هفته‌ای در واقع اتفاقات جمع‌بندی شد. بله. که گروه‌های مختلف اومدن و یه جاهایی خب با هم دیگه در واقع بازیگرا اکت داشتن، وایس اکتورای ما و یه جاهایی هم که نه در واقع تکی در واقع لاین رکورد بودن. برای همین فکر میکنم که یه چیزی جمعاً نزدیک 2 ماه اگه فرض کنیم قسمت خود تولید این قسمتش طول کشید. زمان. بله اما خب حالا قسمت صداگذاری هم خیلی اتفاقات عظیمی افتاد. با من آقای علویان کار عجیب غریبی کرده. ارشیای وزیر خوش آمدید. نمیدانم که چرا وقتم را با شما سپری میکنم. باید همان اول نفستان را میبریدم تا از شرتان خلاص شوم. بار آخری است که میگویم فردا آماده باشید. یک ویژگی دیگه فیلم موسیقی فیلمه که آقای کریستوف رضایی اومده با ملودی‌های محلی و چیزای جذاب که هر جایی یعنی هر منطقه‌ای از ایران ازش خاطره داره اینو آورده و در فیلم استفاده شده. این چجوری به ذهنتون رسید؟ ببینید به هر حال کار کردن رو شاهنامه حتما به ما اینو در واقع القا می‌کرد که باید کاری بکنیم که توی در واقع صداها حتما توی این تصویری که داشتیم از به هر حال دیده شدن بین‌المللی این فیلم مخصوصا اتفاقا فکر می‌کردیم که باید یک در واقع لحظه‌ها و گوشه‌هایی از موسیقی کهن ایران باشه. شاید به طور دقیق موسیقی ایرانی کهن‌ترین بخشی از هنر ماست که به دست ما یه بخش حداقل رسیده و هنوز وجود داره. من یه پروژه‌ای هم در واقع انجام دادم راجع به شاهنامه، پروژه دیگری باز به شکل انیمیشن. نه یه پروژه دیگه‌ایه که درباره با آقای دولت‌آبادی یک در واقع همکاری رو انجام دادیم. اونجا هم تو موسیقیش باز دوباره همین کار رو کردیم، یعنی
رفتیم حتی به سمت خلق سازهایی که در دوره شاهنامه در واقع طبق اون در واقع چی بهش میشه گفت کتاب‌ها و اسناد تاریخی میشد پیدا کرد که ساخته میشه. اینجا کریستوف رضایی کار مهمی که کرد اینه که یکی از در واقع آرشیو موسیقی نواحی استفاده کرد، از موسیقی جنوب، موسیقی خراسان. بانیپال شمون که توی فیلم ما هست کمک کرد قسمت آشوری از در واقع اونچه که در خیلی خیلی قدیمشون از اون نجواهای مذهبی که میتونست پیدا بکنه و خودش هم با صداش یه جایی این کارو کرده توی فیلم. و بعد هم که خب نهایتا اون تجربه و سابقه زیاد کریستوف به هر حال کمک شد. یه چیزی حدود 5 سال اشکان کریستوف با هم کلنجار و خیلی هم کلنجار سختی. به هر حال هم اشکان آدم وسواسی، هم کریستوف آدمه به هر حال سختی تو موسیقی و این کار خیلی پر دامنه و حتی یه جاهایی میگم یه ذره پرتنشی بود، ولی نهایتا هم قسمت پایانیش حضور استاد شهرام ناظری بود که در واقع تیتراژ و قطعه فیلم رو به قول اولیاء سانگ فیلم رو اصلا اهدا کردن به پروژه به خاطر علاقه‌ای که به فیلم و موسیقیش پیدا کرد. شما این قول میدین که پروژه تولید فیلم انیمیشن رو ادامه بدین، حداقل سالی 2 سال دیگه با در کنار فیلم‌های سینمایی که می‌سازین؟ ببینین من که خیلی خیلی زیاد دوست دارم این کارو بکنم و خیلی هم زیاد عاشق انیمیشن 2 بعدی ام، خیلی علاقه به سینمای 3 بعدی انیمیشن ندارم، اما خب یه مقدار فکر می‌کنم زمان بیشتری از این که می‌فرمایید این فیلم برای استودیو هورخش اگه اینقدر طول کشیده، خب بخش زیادیش به خاطر اینه که اونا ساختارهای تولیدشون رو حتی تو این سالا چیدن و خیلی هم خوب جوان بودن. مثلا اشکان وقتی که این پروژه رو شروع می‌کنه حدوداً 22 سال داره، الان این پسر 32 ساله است تازه به عنوان فیلم اولش، ولی بجاش تو این مدت تونسته با برادرهاش در استودیو هورخش و جوانایی که اونجا در واقع کمکشون اومدن پایه‌هایی رو بچینه که در واقع در تکنیک‌های مختلف انیمیشن 2 بعدی بتونن فعالیت کنن. البته که این یکی از پیچیده‌ترین تکنیک‌هاست. حالا خود اشکان فکر کنم تو گفتگوش با شما راجع به تکنیک صحبت کرده باشه. میشه با تکنیک‌های دیگه فیلم‌هایی با سرعت تولید بیشتر و کمتر ساخت، ولی فکر می‌کنم یه چیزی حداقل هولوش 3 سال 2.5 تا 3 سال حداقلیه که یک فیلم انیمیشن 2 بعدی نیاز داره در بهترین کیفیتش تولید بشه. مثلا اینکه توی همین فیلم علیرضا علویان در واقع دالبی موست کرده که فکر می‌کنم از 2012 تو سینمای ایران اومد و نمیدونم تو سینمای ایران تا حالا کسی دالبی موست کرده یا نه، ولی حتی در این حد ویژگی‌های تکنیکال رو هم سعی کردیم لحاظ بکنیم. اما از جنس وسواسی که توی پروژه با کیفیت بشه به خرج داد، فکر می‌کنم این قول رو نمیتونم بدم، ولی میتونم قول بدم که حتما این مسیر رو ادامه بدم، چون فکر میکنم که بخش مهمی از اون چیزی که ما به فرهنگ کشورمون بدهکاریم که قسمت کودک و نوجوانی که امروز فقط طلبکار از کالاهای وارداتی به عنوان محصول فرهنگی. بانوی من جشنواره فیلم فجر را با مجله فیلم دنبال کنید.